ابراهیم اسماعیلزاد سراینده نابینا است که هنر خود را در برنامه چشم دل صدای دوشنبه صیقل داده است. برنامه چشم دل یگانه منبر نابینایان تاجیک به حساب می رود. اینک برنامه چشم دل که از زندگی و روزگار امروز روشندلان یعنی نابینایان، آنهایی که تاجیکستان عزیز را با چشم دل می نگرند، از موج بلندپرواز رادیوی صدای دوشنبه مهمان خاندان شما است. فیروزی کریم روزنامه‌نگار جوان هنوز 8 سال پیش برنامه را در رادیوی صدای دوشنبه براه ماند که منبر برای بررسی مشکلات نفرهای امکاناتشان محدود از قبیل نابینایان گردید. این برنامه در یک ماه 8 مرتبه پخش می‌گردد و بیشتر از 500 مخلص دائمی دارد که همگی می‌خواهند خود را همچون سراینده از اینجا معرفی کنند. همین شخصانی که امکانیت محدود دارند همون درد دل خود را، همون گفتنی دل خود را، همون غبار دل خود را با سرود، با موسیقی برای اونا آسان‌تر است که با دیگران گفته باشند یا دل خود را تسلی بخشند، خود را سبک کنند. از این خاطر سرود خواندن یا با سرود همین غم دل خود را برآوردن برای اونا بسیار آسان‌تر است و قسمت زیادی آنها چرا میل به هنر، به آوازخوانی دارند، سبب اساسی همین است. حلیم نادیروف که مهمان نوبتی برنامه چشم دل بود، از چگونه سازمان دادن گروه هنری پابلیک آرت با هیئت هنرمندان نابینا در شهر وحدت حکایت کرد. ولی چون گروه تأسیس شده‌اش در دایره یک لایحه تشکیلات‌های بین‌المللی به مدت کوتاه سازمان داده شده بود، در جستجوی سرپرستی دیگر است. وی طول 6 ماه توانسته است که با این گروه به 4 ناحیه‌های دوردست با هیئتش سفر هنری انجام دهد. اما از آن نگران بود که با اتمام لایحه ماه آینده 12 نفر نابینایان هنرمند بیکار میمانند. یک مشکلی که خود نقطه نمونم نداشتن اسباب‌های موسیقی، اسباب‌های زمانوی موسیقی، آپاراتور یا مثلا سینتزاتورهای زمانوی. انا با بعد انجام دادن همین برنامه در پای دسترس نمودن چنین اسباب‌ها و دسترس نمودن پیدا نمودن سرپرست میشیم تا که همین انسامبل ما عیبا نرود. گروه 10 نفره دانشجویان در کالج صنعت شهر دوشنبه با میل و رغبت زیاد درس می آموزند تا فردا از این کسب رزق و روزی خانوادگیشان را پیدا کنند. ابراهیم اسماعیلزاد نابینایی که با آوازخوانی محبوبیت پیدا کرده است و الکی با کمک شخصان سخاوتمند یک برنامه کنسرتیش را پیشکش مخلصان نموده و آلبوم دویمش را تهیه کرده است. به اندیشه وی سرودخوانی یگانه امکاناتی است که نابینایانی که در تاجیکستان زندگی میکنند از بیکاری رهایی میبخشد و دردهایشان را تسکین میدهد. من شخصا نیت دارم که یک استودیوی ثبت آواز برای مثلا نفران نابینا نیت دارم که با دستگیری سرپرستی کشیم تا اینکه صنعت نابینایان مثلا فکر کنم که با قوت‌تر شده، خوبتر شود. مثل دیگه مثلا نفران بیناها هر روز مثال میتونن که با طریق رادیو تلویزیون مثال اومده برآمد میکنن. حال حاضر برای این دانشجویان کالج صنعت که از قوه بصیره‌شان محرومند، آوازخوان انسامبل 6 مقام لوحیره مومن و درس میدهد و میگوید نابینایان نظر به بیناها برای آموزش سرمسئولیت تر هستند که با یک اشاره حرف استادشان را اجرا میکنند. خیلی که من مثال استاد شادروان تاهای مراد خوشبختов که بسیار صنعت تکرار داشتن، آوازی والا داشتن و اینا دوام دهنده کاری همه استاد هستند. در تاجیکستان اکثر نابینایان استعداد سرایندگی دارند و در حالی که هیچ کارخانه ویژه نابینایان فعال نیست، این یگانه پیشه است که آنها را زنده نگه می‌دارد. حالا اکثر نابینایان تاجیک یا عضو دسته‌های خرد هوسکاران هستند و یا به علاهیدگی با کمک سخاوتمندان کارشان را پیش میبرند. چه من انسامبلی که در دریا از یا سامان از دیگر از که بچه ما میافت کار میکنند اگر ما خیلی کرجوب نداریم روزی که باید انسامبل پرا باشد عزیزو میامون درآمدی که چون میورن و یا با بودجه داخل کنند از بودجه و یا
با نلاق پلاک بتانم باید معاش بگیره خیلی ندارم. طبق اطلاع رسمی در تاجیکستان تقریباً 10,000 نفر نابینایان هستند که حدود 500 نفری آنها در 11 کارخانه مخصوص نابینایان در مناطق کشور با کارهای موسمی مشغول می شوند.